مواظب باش سرمایه‌ات دود نشه. قبل از اینکه وارد پرورش توتی بشی این چند تا نکته رو رعایت کن تا افراد سودجو سرت کلاه نذارن. در ضمن اگر از این ویدیو خوشت اومد لایک و سابسکرایب یادت نره. بزن بریم. سلام عشقا، حالتون چطوره؟ امروز اومدم تو این پست راجع به مزایا و معایب پرورش بگم که قبل از این نمیدونستی اینقدر مهمن. در مورد تمام اطلاعاتشون میخوام براتون صحبت کنم. چه توتی میخوای پرورش بدی؟ چقدر بودجه داری؟ شغل اولیت یا نه وقت زیادی واسش نداری؟ به عنوان شغل دوم میخوای ببینیش؟ مکان نگهداری از خودت یا میخوای اجاره کنی؟ همه اینا رو میخوام واسه تک به تک توضیح بدم، پس قشنگ گوش کن. چه توتی رو میخوای پرورش بدی؟ اول باید بریم سراغ این مورد که ببینی چقدر بودجه داری و چقدر میتونی سرمایه بذاری بابت هر جفت. توتی سانان از 400-500 هزار تومن شروع میشن تا برو بالای 70-80 میلیون تومن که هر نژادی مختلفه و بستگی به بزرگ جسته بودن و ریز جسته بودن و متوسط جسته بودن این نوع توتی ها دارن و هر کدوم هم قیمت مختلفی با یکدیگه داره. بهتره برای شروع دنبال بزرگ جسته ها نری. همینطوری که قیمتشون بالا هست هزینه نگهداری هاشون هم زیاده و اطلاعاتی که داخل تکثیر براشون نیاز هست خیلی سخته و برای اول نمیتونی شما سراغ اونا بری و بتونی از اونا تکثیر بکنی. هر توتی اطلاعات خیلی مختلفی با یکدیگه داره که هیچ کدومشون مثل یکدیگه نیست. شاید مشابه باشن ولی یکی نیستن. خب الان با خودت میپرسی که من چه پرنده‌ای پرورش بدم تا سود زیادی ازش کسب کنم، بتونم ازش پول پارو کنم یا بتونم ازش پرنده زیادتری تکثیر کنم که خیلی هم سخت نباشه و متوسط باشه که بتونم از پسش بر بیام. ببینید عزیزان، پرندگان زینتی کلا نیاز به رسیدگی بسیار بالایی دارن که در روز باید نظافتشون، آبشون، تغذیهشون، غذای نرمشون در اختیارشون باشه. مخصوصا گرینچیک ها که الان بازارشون در ایران متوسط هست و بازار تقریبا خوبی داره، چون صادرات انجام میشه بازارش همیشه خرید و فروشش هست. ولی پرنده‌ای مثل عروس هلندی دیگه تقریبا منسوخ شدن و دیگه تکثیرشون به صرف نیست. قدیم اگر مثلا شما یه سرلاک خارجی رو می‌خریدی 100,000 تومان، با اون جوجه رو با 100,000 تومان بزرگ می‌کردی، عروس هلندی رو میتونید تا 700,000 تومان بفروشی. ولی الان اگه بخوای سرلاک خارجی براش تهیه کنی حداقل بالای 800-900,000 تومان در میاد که فقط سرلاکشه. شما رسیدگی‌های جفتت رو داری، مکمل‌های جفتت رو داری، وقتی که خودت داری بابت اون جفت رو میذاری داری و در آخرش که میبینی واسط هیچ پولی نمونده و هیچ سودی نکردی. پس باید بریم سراغ پرنده هایی که تقریبا خرید و فروششون بهتره. بعضیا میگن خب ما الان عروس هلندی داریم. ببینید بازارش تقریبا در ایران خرید و فروش میشه، نه که نشه، ولی سود آنچنانی نداره دیگه. چقدر بودجه داری؟ چه نژادی رو میخوای انتخاب کنی که ازش سود خوبی در بیاری؟ توتی سانان 3 دسته هستن: کوچک جسته، متوسط جسته و درشت جسته. بستگی به پولی که میخوای بابتشون بذاری باید ببینی کدوم نژاد رو میتونی انتخاب کنی. اگر نژادی و پولی میخوای بذاری که بین 10 تا 15 میلیون تومان هست، بهتره از گرینچیک یا راهب استفاده کنی. راهب‌ها عین یه اره برقی میمونن داخل خونه، انگار اره برقی روشن کردی صداشون دیوانت میکنه. پس نسبت به راهب گرینچیک گزینه بهتریه. نژادهای مختلفی هم تو بازار ازشون وجود داره که باید ببینی کدوم رنگشون داخل بازار بهتره. این که باید ببینی میخوای به عنوان شغل اصلی بهش نگاه کنی، مکانش کلاً با خونت یکی هست یا جداست. اکثر اونایی که اول توتی رو شروع میکنن تعداد زیادی ندارن که بخوان برن جای هزینه بکنن و درست کنن یا نگهداری کنن اونجا. اکثرا داخل خونه نگهداری میکنن، پس استارت اولی از خونه شروع میشه. شما بهتره 2 تا 3 جفت تهیه بکنی. اگر هم جوجه باشن که زیر 6 ماه یا 6 ماه به بالا رو داشته باشن تا 8-9 ماه عالی ترین گزینه برای انتخاب تکثیر هستش. اگر تجربه بالایی نداری بهتره سراغ مولدها نری، چون اکثرا داخل این جفت های مولد سرت کلاه میذارن و اینجا تو خیلی عقب میافتی و همینطور دلسرد میشی وقتی که حیوانت میره روی تخم میبینی خب تخما هیچ کدوم نطفه نداره. تمام زحمت هایی که بین 5 ماه تا 6 ماه تا 8 ماه گاهی اوقات کشیدی همش به هدر میره. پس بهتره بالای جفت مولد هزینه نکنی، بهتره جوجه بگیری
و تغذیهشون راجبشون اطلاعات زیادی هست، راجبشون مطالعه کنی، کتاب‌های زیادی هستش، مکمل‌های زیادی هستش که باید از همشون استفاده کنی به نحو احسن تا بتونی داخل پرورش موفق بشی. نظر شخصی من اینه که هر کسی که جدیداً میخواد وارد پرورش بشه نباید هیچ موقع، اگه حتی سرمایه‌اش هم که داشته باشی، بری مثلا بالا جفت کاسکو، کاکادو، آرا یا هر توتی دیگه که اگر هزینه‌اش رو داری و اطلاعاتی راجبش نداری، بهتر از متوسط جثه ها مثل گرینچیکار، راهب ها یا پرندگان قیمت پایین‌تر ازشون نگهداری کنی تا قلق‌های پرورش رو بدونی و به مرور زمان تعدادشون رو افزایش بدی، بری سراغ پله‌های بالاتر. هیچ کسی نمیتونه از همون اول راه بتونه پله‌های بالاتری رو طی بکنه و بتونه از پرنده‌های گرون قیمت نگهداری کنه. پیش میاد ولی خیلی شانسیه. نمیتونیم بگین آقا فلان شخص رفته از اینا جوجه گرفته، خب پس منم میتونم موفق بشم. وقتی وارد پرورش میشی تازه میفهمی که چه همه مشکلات وجود داره، مثل دستگاه بخور، مثل تهویه هوا، مثل رسیدگی و نظافت، نطفه نزدن جفتت، مرگ و میر جوجه ها تو روزای اولشون، مرگ و میرشون تو روزای 10 تا 15. تمام اینا رو باید یک پرورش دهنده خودش تجربهش رو کسب کنه. هیچ پرورش دهنده‌ای نمیاد بهت بگه مشکلاتش چیه، چون میخواد بهت جفتش رو بفروشه، بهت جوجه هاشو بفروشه. تمام اینا رو خودت بعداً متوجه میشی. من الان اینا رو دارم بهت میگم که آگاهی داشته باشی، در آینده بیگدار به آب نزنی، نیای 100 میلیون، 200 میلیون، 300 میلیون، 500 میلیون بابت جفتات هزینه کنی، بعد ببینی پرنده‌ها رو دستت موندن، تلفات و مرگ و میر داخل سالنت زیاد شده. پرندگان زینتی هم مرگ و میر و تلفات زیادی دارن، بیماری‌های زیادی دارن که باید راجع به هر کدومشون اطلاعات درستی کسب کنید و تجربه کنید تا خودتون به دستش بیارید. پس بهترین گزینه این بود که جوجه‌های 7-8 ماه تهیه کنیم. خب ما اینا رو تهیه کردیم، بین 3 جفت 4 جفت نگهداری میکنیم ازشون تا به ثمر بشینن. وقتی به ثمر نشستن و مشکلاتشون و تمام بیماری‌هاشون رو که یاد گرفتین و قشنگ تونستید ازشون تکثیر کنید، اینجا وقتش میرسه که شما سالنتون رو افتتاح کنید و بهتره سالنتون با محیط زندگیتون یکی نباشه. پرندگان زینتی مخصوصا توتیسانان گرده‌های پری دارن که باعث آلرژی در انسان‌ها میشه و همینطور واسه کودکان مشکلات تنفسی و مشکلات ریوی امکان داره پیش بیاد. پس بهتره با محیط زندگیتون یکی نباشه. خب به فرض مثال ما سالن پرورش رو الان داریم، جوجه هم خوب میتونیم تکثیر کنیم. به چه شخصی پرنده هامون رو بفروشیم؟ بازار مشتریان دوستان خیلی زیاده. خب باید ببینید که شما چجور میتونید بازاریابی کنید، چقدر میتونید واسش وقت بذارید. گزینه اول این که اینستاگرامه که الان خیلی‌ها دارن داخلش کسب و کار انجام میدن، خرید و فروش انجام میدن. خیلی میتونین خودتون رو بیارین بالاتر و پرنده‌هاتون رو به بقیه دوستان و بقیه اشخاصی که دارن پرورش میدن یا علاقه به پرندگان زینتی دارن از شما میتونن جوجه ها رو تهیه کنن. یا گزینه دوم میتونین داخل دیوار قرار بدید. روش‌های زیادی برای خرید و فروش پرنده‌های زینتی هست. باید ببینید با کدوم روشش آسان‌تر و راحت‌تر هستید. میتونید حیونا رو نگه دارید، پرندگانتون رو نگه دارید، به سن بلوغ کاملشون که رسیدن با همدیگه جفت بندازید و به عنوان تازه جفت به بقیه همکاران که خیلی قیمت‌های بهتری میتونید بفروشید و سود بهتری کسب کنید، این گزینه هستش. یا نگهداری کنید روی تخم و جوجه بفروشید که باز بهترین سود رو میتونید داخل این مورد بگیرید. پرندگان زینتی همیشه در بین مردم محبوب بوده و هست. امیدوارم از این طریق بتونید پول خیلی خوبی کسب کنید و بتونید در پرورش موفق باشید. ممنون میشم که نظرات خودتون رو در کامنت برام بنویسین. امیدوارم موفق و پیروز باشید. خدا نگهدارتون.